ناره بین مرگ و زندگی دست و پا میزنه و هر تصمیم میتونه همه چیز رو تغییر بده. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 23 سریال شهر دور خوش اومدید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. بعد از اینکه ناره به شکم خودش شلیک میکنه، آمبولانس خبر میکنن و میبرنش به بیمارستان. آلیا مادرش رو آورده بیمارستان و از قضیه ناره مطلع میشه و میبرنش توی اتاق عمل. شاهین رو از کلانتری آزاد میکنن و فیدان بهش میگه چرا همچین کاری کردی؟ دیوونه شدی؟ بازم شاهین نگران ناره است و میخواد بره سمت بیمارستان که فیدان میگه منم میام. صداقت از زور ناراحتی حالش بد شده و رفته زیر سرم و بچه‌هاش دارن بهش میگن این چه کاری بود که کردی؟ چرا برای اوزگان شهادت دادی؟ ناره توی اتاق عمل و وقتی که اوزگان میاد یکم با کایا و شاهین درگیر میشن. صداقت هم میاد با شاهین دعوا میکنه که دختر من به خاطر تو توی اتاق عمله. جهان این وسط عصبانی میشه و میگه کافیه دیگه بسه. دکتر از اتاق عمل میاد بیرون و میگه خون زیادی از دست رفته. به خاطر شوک و حرارت ناشی از گلوله رگهای خونی به هم چسبیدن و تونسته زنده بمونه. کبدش آسیب دیده و اهدا کننده عضو نیاز داریم. فردا باید حتما عمل بشه. شاهین اجازه میگیره که ناره رو ببینه و وقتی که زرین میخواد به کایا دلگرمی بده از اون ور دمیر هم سر میرسه. فکریه وقتی که میشنوه ناره نیاز به کبد داره میگه من میتونم این کار رو انجام بدم. اما آلیا بهش میگه تو هنوز تحت درمان هستی. فکریه به صداقت بلا به دور میگه و صداقت تحویلش نمیگیره. حسن میگه آبجی آدم منباب انسانیت یه جوابی میده. جلسه تشکیل دادن و صداقت وقتی که میاد میبینه شاهین و زرین هستن میخواد بیرونشون کنه که آلیا میگه الان زمان اینجور چیزا نیست. باید بشینیم با هم مشورت کنیم. آلیا به همه میگه اهدا کننده باید بالای 18 سال باشه و خودش هم رضایت داشته باشه. به گروه خونی B منفی نیاز داریم. صداقت میخواد پیش قدم بشه که آلیا بهش میگه شما خودتون مریضین و نمیشه. شاهین میگه مامانم B منفی هستش. صداقت میگه مادرت کبدش که سهله گناهش رو هم به ناره نمیده. یه دفعه قدیر میگه من B منفی هستم. من بهش کبد میدم. قرار میشه که قدیر آزمایشاتشو بده که فردا با ناره عمل بشن. دمیر دوباره پاپیچ مینه میشه که ببینه چه خبری از عبور کلینچ بهش رسیده بوده که بهش بگه. آلیا سعی میکنه به جهان دلداری بده بابت این قضیه که اینقدر ناراحت نباشه. صداقت وقتی که میره خونه شروع میکنه به دعا خوندن و قرآن خوندن. جهان میره بهش میگه مامان به خاطر اشتباهات دعا کن و طلب بخشش کن. صداقت میگه من برای صلاح خودش خواستم که طلاق نگیره. جهان میگه دختره جلوی چشمات به خودش تیر زد. تو باعث این اتفاقات شدی. باید قولی بدی که اگر ناره زنده موند به طلاقش رضایت بدی و دیگه نباید سعی کنی که بفرستیش پیش اوزکان. صداقت جلوی قرآن قول میده که دیگه جلوی طلاق ناره رو نگیره. امو حسابی غذا درست کرده که قدیر میخواد فردا عمل بشه کلی غذا بخوره. ولی آلیا میاد میگه این باید شکمش خالی باشه. هر چقدر تا الان خوردی بسته. بعدم میاد توی اتاق مادرش که بفهمه امروز برای چی رفته بود زندان. فکریه میگه رفته بودم یکی از دوستامو ببینم. اصلا برای دیدن اون اومده بودم اینجا. هر چقدر آلیا اصرار میکنه که اون دوستت کیه، فکریه زیر بار نمیره که جواب بده. خالص توی زندان عصبانی و اجمل میخواد بدونه که ملاقاتی زنش کی بوده. خالص میگه یکی از فامیلای دورم بود. اومد ببینه به چیزی نیاز دارم یا نه. زندانبان میاد بهش خبر میده که وکیلت اومده. خالص وقتی میره توی اتاق ملاقاتی وکیلش بهش میگه امروز صبح هم دیگه رو دیدیم خیر باشه چی شده؟ خالص بهش یه برگه میده و میگه اینو بده به شرف. یه زن هست که باید کارشو بسازه. تو اون کاغذ مشخصات و آدرس جایی که میمونه و همه چی نوشته شده. عجله‌ایه فردا باید انجام بشه. فیدان عصبانیه که چرا شاهین رفته توی بیمارستان بس نشسته. چرا جلوی دادگاه رو خودش اسلحه کشید به خاطر ناره؟ میخواد بره دنبال شاهین که زرین نمیذاره و میگه من خودم با تاکسی میرم. آلیا اون سوپی که برای دنیز درست میکرده رو برای جهان میاره و جهان مزه میکنه و خیلی خوشش میاد و آلیا هم بهش دلگرمی میده بابت ناره. زرین میرسه بیمارستان و همون موقع هم دمیر میره خونه فیدان. زرین برای شاهین و کایا چای و غذا میاره و
زمانی که کایا داره ساندویچ رو برمیداره، دمیر میاد و میزنه رو دست زرین و باهاش دعوا میکنه و میبرتش. قدیر نشسته توی حیاط و پاکیزه میره پیشش و بهش میگه من بهت افتخار میکنم که خواستی که این کار رو انجام بدی. قدیر میگه امروز جلوی دادگاه نارو و شاهین جونشون رو برای هم میدادن. تو هنوز به شاهین فکر میکنی؟ پاکیزه میگه نه، من خیلی وقت دیگه بهش فکر نمیکنم. قدیر از اینکه یه شانس دوباره‌ای پیدا کرده خیلی هیجان زده میشه ولی به روی خودش نمیاره و پاکیزه میگه بهتره که تو بری استراحت کنی. زرین و دمیر وقتی میان خونه بحثشون میشه و زرین میگه من به خاطر برادرم رفتم. چند ساعت بود غذا نخورده بودن، منم غذا خریدم. دمیر میگه پس اون پسره کم مونده بود که بره توی دهنت. زرین میگه خب خوبه دیگه، خوشحال شو، مگه تو همینو نمیخواستی؟ نقشه انتقامت مو به مو داره پیش میره دمیر بایبارس. مگه تو نبودی که میگفتی داری تلاش میکنی تا از عشقم التماس کنه؟ الان چی عوض شده؟ چرا عصبانی میشی؟ دمیر میره بیرون و ندیم بهش میگه بذار این دختره بره. این تویی که داری همش عصبانی و ناراحت و اذیت میشی. دمیر میگه من تا انتقام نگیرم ول نمیکنم. بعدم پریشون‌ها میره توی اتاقش و میشینه عکس شیدا رو نگاه میکنه و میگه من فقط تو رو دوست خواهم داشت. صبح مظفر سراسیمه میاد میگه قدیر تب کرده و تبش خیلی بالاست. وضعیت نارم اضطراری میشه و دکتر میگه همین امروز باید عملش کنیم. شاهین میگه گروه خونی مامانم بهش میخوره. من میرم که باهاش صحبت کنم. میره خونه و هر چی به مادرش التماس میکنه و باهاش صحبت میکنه که به ناره پیوند کبد بده، فیدان راضی نمیشه و همون موقع صداقت میاد و التماس فیدانو میکنه و به پاش میفته. فیدان میگه چی شده؟ مثل قدیما دیگه غرور نداری چون جون بچت در خطره؟ صداقت میگه وقتی آدم جون بچهش در خطر باشه همه چیز فرق میکنه. التماست میکنم جنگ رو بذار برای بد و به دخترم کمک کن. ولی فیدان همچنان راضی نمیشه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی برای حمایت لایک کن. جهان و کایا میان که صداقت رو ببرن و صداقت به فیدان میگه توی جهنم دنبال نگهبانای جهنم نگرد چون که من جلوتم. مظفر میاد میگه جهان کبد پیدا شد، نارم توی اتاق عمله. وقتی که میرسن بیمارستان آلیا بهشون میگه کسی که میخواد کبد بده اسکانه. اسکان و ناره رو میبرن توی اتاق عمل. فکریه باز داره با ماشینش میره بیرون که بره بیمارستان. یه نفرم داره تعقیبش میکنه. آلیا و جهان دوتایی با هم چای میگیرن که یه چایی با هم بخورن. از اون بر مینه میاد و زهرمارشون میکنه. آلیا بهش میگه الان وقتش نیست، تو شرایط خوبی نیستیم. وقتی مینه میخواد بره سرش گیج میره و آلیا سعی میکنه بهش کمک کنه و آلیا و جهان متوجه حال بدش میشن. توی جاده وقتی فکریه داره رانندگی میکنه یه ماشینی میاد و میخواد اذیتش کنه و از جاده خارجش کنه. فیدان بیهوش میشه و سرش میره روی بوق ممتد ماشین. اون مرد پیاده میشه و فیدانو میکشه عقب و ماشین رو خلاص میکنه که کم کم خود ماشین بره توی دره. چند لحظه بعد حسن هم که از اون جاده داشته رد میشده میرسه و دستی ماشین رو میکشه و آمبولانس خبر میکنه و فیدان رو میبره بیمارستان. وقتی حال فکری خوب میشه حسن خودشو معرفی میکنه و یه جورایی انگار از فکریه هم خوشش اومده. ولی صداقت میاد دخالت میکنه و حسن رو با خودش میبره. آلیا از مادرش میپرسه چطوری این اتفاق افتاد؟ چرا از جاده خارج شدی؟ فکریه واقعیت رو نمیگه و میگه که کنترل فرمون از دستم در رفت، دست پاچه شدم. وقتی جهان میره بیرون آلیا به مادرش میگه تا جایی که یادمه تو رانندگیت خیلی خوبه و دست پاچه نمیشی، راستشو بگو. فکریه میگه مست بودم، میخوای بیا دهنمو بو کن. ول کن دیگه، اینطوری شد. وقتی آلیا کت فکریه رو در میاره عکس خودش رو بوران از کتش میفته بیرون و بهش میگه این عکس چیه؟ اینو به کسی نشون دادی؟ فکریه میگه این از کجا در اومد دیگه؟ من میخواستم به کی نشون بدم؟ اگه نشون میدادم چی میشد؟ توی آلبومم بوده، وقتی میومدم اینجا با خودم آوردم. مردی که میخواسته فکریه رو بکشه مأمور خالص بوده و خالص بهش میگه یه مدت کاری نکن تا بهت بگم. دکتر از اتاق عمل میاد بیرون و میگه پیوند کبد ناره خانم با موفقیت انجام شد ولی اوزگان به خاطر شرایطش که الکل زیاد مصرف میکرده و قبل از اومدن اینجا هم مست بوده آمبولی کرده و الان توی کما هستش. شاهین به زرین میگه خیلی بد شد که اوزگان پیوند کبد شد.
دیگه هیچ جوره وبالش از گردن ما نمیافته. فیدان میره از پسرش دلجویی کنه ولی شاهین بهش پرخاش میکنه که از اینجا برو. ناره بعد از چند ساعت به هوش میاد و قدیرم از بیمارستان مرخص میشه و میاد خونه. فکریه دوباره به زندان زنگ میزنه و وقتی آلیا سر میرسه سریع قطع میکنه. با اومدن جهان صحبت آلیا و فکریه هم قطع میشه و فکریه از جهان میخواد که باهاش تنهایی صحبت کنه. به جهان میگه به لطف مادرت فهمیدم که شما ازدواج سوری کردین ولی تا کی میخواد این وضعیت ادامه پیدا کنه؟ حتما آلیا باها توافق کرده. چه توافقی کردین؟ جهان میگه توافق کردیم تا دنیز 18 سالش نشده ازدواجمون ادامه پیدا کنه. فکریه به جهان میگه هیچ وقت آلیا رو رها نکن. حتی اون زمان. وقتی جهان میاد توی اتاق آلیا میخواد بدونه که مادرش چی گفته. حرف بیخودی نزده باشه. جهان جریان رو تعریف میکنه و میگه نمیخوای بدونی که من چه جوابی دادم؟ آلیا میگه خب وضعیت موجود رو گفتی دیگه به هر حال نمیشه دیگه. مگه طور دیگه ای ممکنه؟ در واقع هر دوشون دنبال یه جوابی هستن که بتونن وضعیت فعلیشون رو تغییر بدن. بعد از اینکه جهان میره روی مبل میخوابه آلیا میره میشینه و نگاهش میکنه. صبح وقتی که آلیا میبینه فکریه داره با بچه بازی میکنه توی حیاط میره اتاق فکریه رو میگرده که ببینه چیزی پیدا میکنه یا نه. وضعیت ناره روبراه شده و دارن میبرنش به بخش ولی اوزگان هنوز توی مراقبت‌های ویژه است. خانواده ناره دورش رو میگیرن و وقتی ناره اصرار میکنه که بفهمه کی بهش کبد داده و متوجه میشه که اوزگان بوده میگه کاشکی که من میمردم. کاشکی جلوی دادگاه همه چیز تموم میشد. با اون وضعیتش میبرن جلوی مراقبت‌های ویژه که اوزگان رو ببینه. کیف فکریه توی بیمارستان جا مونده و میبرن تحویل آلیا میدن. آلیا وقتی کیفو باز میکنه عکس خالص و مادرش رو میبینه. همون موقع هم جهان میاد توی اتاقش رو عکسو پنهان میکنه. به مادرش زنگ میزنه و میبینه که جواب نمیده. میفهمه که داره میره زندان و آلیا وسایلش رو جمع میکنه که بره دنبالش. مینه داره همه کمودا رو میگرده و یه صندلی میذاره زیر پاش که کمدای بالایی رو هم باز کنه. ولی میفته روی زمین و درد شدیدی توی شکمش میگیره. به دکترش زنگ میزنه که بیاد دنبالش. فکریه رفته زندان ملاقات خالص که بهش بگه من میدونم که تو اون آدمو فرستادی دنبالم. از خودم فیلم گرفتم و برای وکیلم فرستادم. گفتم که تو مسبب اون تصادف شدی و همه چی رو توضیح دادم. اگر بلایی سر من بیاد مستقیم میده به دادستانی. همون موقع آلیا سر میرسه و صحبتاشون رو میشنوه. خالص میگه تو در ازای اون عکس از من پول گرفتی. همه اینو میفهمن. مشخص میشه که چه جور زنی هستی. تو دخترتو در قبال پول فروختی. فکریه میگه همچین چیزی نبوده. تو داری دروغ میگی. من ازت پول نگرفتم. تو پس فطرتی. آلیا با فحاشی وارد میشه و میگه کار تو بوده؟ فکریه داره برای آلیا توضیح میده که این داره دروغ میگه و من به خاطر اینکه خوشحالیمو با یکی تقسیم کنم این عکسو نشونش دادم و اینم سوء استفاده کرد. همون لحظه ای که آلیا با خالص داره درگیر میشه یهو میبینن که جهان وارد شد و آلیا رو صدا کرد. همه از ترس خشکشون میزنه. مرسی که تا اینجا همراهم بودی. به نظرت صداقت بعد از فهمیدن همدستی فکریه و خالص چه واکنشی نشون میده؟ تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.